الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. بینندگان عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان هستیم با قسمت دیگری از این برنامه خود شما عزیزان، برنامه‌ای که در این تماس مستقیم با ما هستید و در این برنامه هم سعی می‌کنیم به سوالاتی که از طریق واتساپ برای ما فرستادید پاسخ بدیم. انشالله بتوانیم در خدمت شما عزیزان باشیم و پاسخهایی که به شما میدهیم انشالله مطابق با قرآن کریم و سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم باشد. با ما همراه باشید. به کانال تلویزیونی ندای حق خوش آمدید. اگر تا کنون عضو کانال ما نشده اید لطفاً کانال ما را سابسکرایب نموده و دکمه زنگوله را فشار دهید تا از جدیدترین ویدیوهای جالب ما مطلع گردید. فراموش نکنید که با عضویت در کانال ندای حق و نشر و اشتراک گذاری ویدیوهای ما شما هم در مسیر دعوت با ما همکار می گردید. ندای حق، ندای توحید و حقیقت. یه خواهشی از عزیزان دارم که سوالاتشون خیلی کوتاه و مختصر بنویسن. بعد دوستان نامه می نویسن، خوندن این نامه هم چند دقیقه طول بکشه. خلاصه سوالی که عزیزانمون این است که میخوان که به غزه ارتباط برقرار بکنن و به اونجا کمک بکنن. بیننده گفتن ما میخوایم به اونجا بریم، اما مؤسساتی هستن که برای فلسطین پول جمع میکنن، کمک جمع میکنن. ما چیکار بکنیم؟ با کدام یک از اینها ارتباط برقرار بکنیم؟ ببینید، من در یک از برنامه گفتم غزه به رجال نیاز نداره. غزه امروز به رجال نیاز نداره که مثلا عده‌ای برن برای اونا دست و پاگیر بشن در اونجا و کسی اگر که واقعا در خودش این استطاعت رو میبینه که میتونه به نفع مجاهدین کاری بکنه، راهش رو هم پیدا میکنه. در یک از برنامه شوخی هم کردیم کارو که طرف میخواد بره اروپا، راه خودش رو پیدا میکنه. حالا غزه که شد میگن که باید راه ها باز بشه و ما با یک بلیت فرست کلاس هم برامون بگیرن که ما مستقیم بریم در فرودگاه غزه پیاده بشیم. این همچین چیز امکان نداره. در طول تاریخ اسلام همچین راه رسیدن به جنت پر از خارهاست، پر از سختی هاست، پر از مشکلات است. اما اعتماد کردن به مؤسسات، ببینید یک مسئله اساسی رو خدمت شما عزیزان عرض بکنم. کمک هایی که امروز در همه کشورهای اسلامی صورت میگیره، جمع‌آوری میشه، این کمک ها توسط مؤسساتی است که به اصطلاح اون چیزی که مواد اولیه‌ای که نیاز هست در غزه رو اینا خریداری میکنن، از طریق کشتی، از طریق هوا، زمین میفرستن به کشورهای همسایه مانند مصر، اردن و غیره. با اونجا از طریق مرز بیشتر به مصر میفرستن، وارد غزه میشه و در اونجا در بین مردم توزیع میشه. هیچ راه 100% امنی که شما بخواید به غزه کمک بکنید و 100% مطمئن باشید که این پول شما اونجا میرسه وجود ندارد. مؤسساتی هستن، مردم بهشون کمک میکنن، اونم تا حد توانشون سعی میکنن که این کمک ها رو به حقدارش برسانن، اما هیچ راه 100% که شما یقین داشته باشید وجود ندارد. دوست عزیز نوشتن که ریششون رو اصلاح میکنن، یعنی زیاد نمیگذارن که بزرگ بشه، گناه دارد یا نه؟ انداز شرعی چیست؟ ببینید، الله سبحانه و تعالی میفرماید که لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه، یعنی اسوه و الگوی شما باید رسول الله صلی الله علیه و سلم باشد. در آیه دیگر میفرماید که و ما آتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا، آنچه که پیامبر برای شما آورده است
به شما گفته است به آن عمل بکنید و از آنچه که شما را باز داشته از آن دوری بکنید. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که اعفوا اللحى، ریش‌هایتان را بگذارید. ارخوا اللحى، ریش‌هایتان را دراز بکنید. وفروا اللحى، ریش‌هایتان را بزرگ بگذارید. همه این روایاتی که از پیامبر صلی الله علیه و سلم آمده دلالت بر این میکنه که ریش گذاشتن بر طبق آنچه که علما بیان کردن، از یک قبضه باید وقتی که ریش رو به این شکل میگیرید از این قسمت باید از زیر دستتون به اصطلاح ریش هویدا باشه، خارج باشه. این ریشی است که مطابق سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است. اولا ما این حق رو باید قبول بکنیم. آن ریشی که مطابق سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است، ریشی است که ماشین نمیشه، کوتاه نمیشه، قیچی نمیخوره، مرتب میشه. نه اینکه پراکنده باشه مثل بعضیا خودشون رو ترسناک درست میکنن. نه، روایت از ابن عمر رضی الله تعالی عنه هر موقعی که عمره میرفت ریشو اصلاح میکرد، درست میکرد، یا ابن مسعود یا غیر صحابه ریشون رو اصلاح میکردن، درست میکردن. اما کوتاه کردنش، ماشین کردنش، این طبق سنت نیست. طبق سنت آن است که وقتی که شما ریشتون اینطوری میگیرید، قبضه میکنید، دستتون اینطوری قبضه میکنید، از اینجا باید خارج بشه. این سنت است. حالا چون که ریش من به سنت برابر نیست، من بیام 1001 نوع تعبیل بکنم، نه والا اینقدر ریش ماندنم سنت است، حالا ما به سنت عمل کردیم، بعد بیام بگیم والا منظور پیامبر صلی الله علیه و سلم از اینجا این بوده که شما المهم ریش بگذارید، مقدارش مهم نیست، ولو این که شما مثلا با ماشین یک 0.0 هم اگر که چیز بکنید این ریش است و به سنت ادا شده. نه خودتون رو فریب بدید، نه مسلمان ها رو فریب بدید. اگر که منظورتون از این است که این ریش طبق سنت است، باید این مواصفاتش باشه. اما اینکه کوتاه میکنید، قیچی میکنید، هر کس به اندازه کوتاه کردنش، به اندازه قیچی کردنش، به اندازه گناهی که مرتکب میشه، به اندازه به اصطلاح مخالفتی که با سنت مرتکب میشه، به همون اندازه انسان چی است؟ مرتکب گناه و معصیت شده. اما تبریرش، توجیهش، والا مردم رو فریب دادنش، این کار رو ما نباید انجام بدیم. این ریش سنت به این اندازه هست، خوب انجام دادی، خوب انجام ندادی، باید ریشت رو به اندازه سنت برابر بکنیم. نشان در ایران هستیم، برای جمعه خانی مسجد نیست یا جای نیست. چطور کنیم؟ تکلیف ما از نظر هر چیز. کسی که در جای زندگی میکنه که در اونجا نماز جمعه نیست، مسجد جامع نیست و امکان برپای نماز جمعه نیست، نماز ظهر رو بخونه. عادی، تموم شد رفت. مثل روزهای عادی نماز ظهر رو میخونه. خواهری سوال کردن که 19 ساله هستن اما عادت ماهانه نشدن، حیض نشدن، آیا این دلیل خنثی بودن است؟ این رو دکتر تشخیص میده خواهر گرامی. این میشه دلایل مختلف داشته باشه. بعضیا که هستن مشکل‌های هورمونی دارن، بعضیا که هستن همون منطقه به اصطلاح خروج خون عادت ماهانه مسدود هست، اونو توسط عمل جراحی خیلی خفیفی باز میکنن. دلایل دیگری میتونه وجود داشته باشه. بعضیا هستن که همون مناطق رحم و اونا رشد نکرده به شکل طبیعی. اینو دکتر میتونه تشخیص بده. این رو شما به دکتر متخصص امراض زنانه میرید و دکتر میتونه از طریق سونوگرافی این رو تشخیص بده که مشکل شما چی است. بیننده از این نوشته که قبل از نماز صبح 1 ساعت به نماز صبح باقی مانده باشه و نماز نفل خوانده شود و نیت تهجد باشد. تهجد همون نفل است، نفل همون تهجد است. آیا ثواب تهجد را دارد؟ تهجد نفل است، نفل تهجد است. شما نمازی رو که بعد از شب رو به 3 قسمت تقسیم بکنید، مثلا یک شب اگر 10 ساعت است، از غروب آفتاب تا طلوع آفتاب 10 ساعت است، این رو شما به 3 قسمت تقسیم بکنید، یعنی 3.5 ساعت، 3 ساعت و 20 دقیقه بعد از گذشتن از غروب آفتاب وقت نماز تهجد
بعد از نماز عشا طبعا شروع میشه تا وقت اذان صبح. رسول الله صلی الله علیه و سلم پاسی از شب یا 1/3 از شب که میگذشت بلند میشدن و نماز میخوندن و این رو نماز شب یا نماز تهجد یا نماز نفلم بهش میگن. 2 رکعت میخونن و وقتی که نزدیک صبح بشه، نزدیک اذان صبح بشه که الان احساس میکنید که مثلا 2 دقیقه مانده به اذان صبح، با 1 رکعت وتر میکردن. این 1 رکعت وترم طبق بعضی از روایات با 2 رکعت پیوست میخوندن یا سلام میدادن، 1 رکعت رو به تنهایی میخوندن. در مذهب حنفی درستش این است که 2 رکعت رو که خواند، در تشهد که نشست سلام نمیده، بلند میشه 1 رکعتی رو میخونه با دعا و قنوت و به این شکل نماز تهجد خودش رو یا نماز شب خودش رو ادا میکنه. بیننده سوال دیگری پرسیدن که برای اولین بار قرآن شریف را کی جمع آوری نمود و یک جا نوشت. ببینید رسول الله صلی الله علیه و سلم اولین کسی بودن که قرآن کریم رو جمع آوری کردن، همونطوری که نازل شده بود برای صحابه بیان کردن، صحابه حفظ می‌کردن، کاتبین وحی بودن، حضرت معاویه بود، حضرت علی بود و تعداد دیگری از صحابه بودن که رسول الله صلی الله علیه و سلم هر آیه‌ای که نازل می‌شد میگفتند که این رو در کنار فلان آیه در فلان سوره بنویسید. اولین کسی که مصحف رو نوشت و جمع آوری کرد رسول الله صلی الله علیه و سلم بودن. بعد این همون نسخه‌ای بود که در نزد 1-2 نفر از صحابه‌ای که کاتبین وحی بودن نوشته شدن. بعد از رسول الله صلی الله علیه و سلم اینها رو جمع و جور کردن و مرتب کردنش حضرت ابوبکر کرد و بعد از اون در زمان حضرت عثمان. این فکر کنید به یک شکلی همینطوری که امروز تکنولوژی دنیا رو می‌بینید، هر روز یک چیز جدیدی مثلا به تلفن‌ها اضافه میشه، هر روز مثلا یک آپدیت جدید برای تلفناتون میاد. دقیقاً به همین شکل بر اساس نیازها این سلسله ادامه پیدا کرد تا اینکه در زمان حضرت عثمان فتوحات زیاد شد، سرزمین‌های اسلامی زیاد شد، مردم در خواندن قرآن دچار مشکلات شدن. به همین خاطر بود که در زمان حضرت عثمان همین مصاحفی که در نزد صحابه بود اینا رو جمع کردن و از اینها نسخه برداری کردن و یک نسخه رو در مدینه گذاشتن به نام مصحف الام یا مصحف مادر میگفتن و بقیه رو به سرزمین‌های اسلامی، به عراق، به خراسان، به غیر جا انتقال دادن و به این شکل تا امروز که امروز هست همون مصحفی که حضرت عثمان به اصطلاح مرتبش کردن و نسخ کردن در بین امت اسلامی به نام مصحف عثمانی معروف است. آیا مصحف حضرت عثمان با مصحف حضرت علی فرق داشت؟ نخیر. آیا مصحف حضرت علی با مصحف حضرت عمر فرق داشت؟ نخیر. آیا مصحف علی و عثمان و عمر با مصحف ابوبکر رضی الله تعالی عنهم اجمعین فرق داشت؟ نخیر. آیا مصحفی که صحابه آماده کردن بر آنچه که بر پیامبر نازل شده فرق داشت؟ نخیر. بعضی از روایاتی که به عنوان شبهه دشمنان اهل سنت مطرح میکنن این مربوط به آیاتی است که نسخ شده. مثلا میگن ببینید این حدیث در کتاب‌های خودشون است که میگن سوره احزاب 3 برابر این فلان سوره بوده. خب بله چیه؟ خداوند در قرآن ما ننسخ من آیه، ما اگر آیه‌ای رو نسخ کردیم. اینجا نسخ یکی از اصولی است که در تنزیل کتاب الله سبحانه و تعالی وجود داشته. آیه نازل میشد، الله سبحانه و تعالی این آیه رو توسط آیه دیگری نسخ میکرد. نسخ معنی این که اون رو از بین میبرد. نسخ انواع داره، یکی نسخ متن است، یکی نسخ حکم است که همه اینها موارد در قرآن کریم وجود داره که امیدوار هستم دوستان عزیز بتونن برن مطالعه بکنن و در این مورد اطلاعات کافی داشته باشن. بیننده نوشتن که روش صحیح خواندن نماز وتر چگونه است؟ لطف بکنید جزاکم الله خیر. نماز وتر یا 1 رکعت، مثلا شما دارید 2 رکعت نماز شبتان رو میخوانید یا تهجدتان رو میخوانید، نزدیک صبح شد، 2 رکعتی که خواندید تموم شد، سلام میدید السلام علیکم و رحمت الله، السلام علیکم و رحمت الله، بلند میشید وتر میخوانید. در این 1 رکعتی که میخوانید الله اکبر شروع میکنید، استفتاح، بعد از اون سوره حمد، سوره اخلاص، هر سوره دیگری، بعد از اون میرید به رکوع، از رکوع بلند میشید، دستانتون رو بلند میکنید و دعای قنوت رو میخونید، هر دعایی که دوست دارید انجام میدید،
بعد از اون میرید به سجده، 2 تا سجده میکنید و سلام علیکم، نماز تمام میشه. این در مذهب حنبلی، در مذهب شافعی، در مذهب مالکی، در نزد اهل سلف این شیوه وتر خواندن معمولترین و رایجترین و به صحیح بودن نماز وتر و ثابتش از رسول الله صلی الله علیه و سلم نزدیکترینش است. در مذهب حنفی میگن که همین 2 رکعت رو که خواندی بعد از اون سلام میدی، بلند میشی برای 3 رکعت به نیت 3 رکعت وتر تو نماز میخونی. چطوری نماز میخونی؟ 2 رکعت رو میخونی در تشهد، بعد بلند میشی، بعد از اون سوره رو میخونی، بعد از این که خواندی دستاتو بلند میکنی، دعای قنوت میخونی، بعد از اون رکوع میکنی و 2 تا سجده میکنی، سلام میدی، تمام. این طریقه است که در مذهب حنفی است. اما این روش ضعیفترین روشی است که از نگاه به اصطلاح حدیث ثابت شده و آنچه که قبلا ذکر کردم خدمت شما عزیزان به سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم نزدیک است. روش دیگر این است که شما 2 رکعتتون رو که خوندید و دیدید که نزدیک صبح شد، میخواید که تمام بکنید نماز شبتون رو، سلام نمیدید، بلند میشید، 1 رکعت میخوانید. این 1 رکعت رو چطور میخوانید؟ سوره رو میخونید، مثلا سوره اخلاص رو میخونید یا هر سوره دیگری رو، بعد از اون میرید به رکوع، از رکوع بلند میشید، دستاتون رو بلند میکنید، دعای قنوت رو میخونید یا هر دعای دیگری که دوست دارید انجام میدید، بعد میرید 2 سجده انجام میدید، سلام علیکم، تموم شد. 3 روش وجود دارد. همه اینها رو میگن که از رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت شده، اما روشی که 1 رکعت خوانده شده و روشی که بعد از 2 رکعت 1 رکعت خوانده شده، این صحیح ترین روایاتی است که از رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت شده. 11 رکعت رسول الله صلی الله علیه و سلم خواندن، 8 رکعت خواندن، بعد 3 رکعت دیگه وتر کردن، یا که 10 رکعت خوندن بعد 1 رکعت وتر کردن. همه اینها از احادیث از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم برای ما ثابت شده است که در کتب و روایات اومده. المهم این است که خوانده بشه. نماز تهجد یکی از نمازهایی است که واقعا به انسان آرامش میبخشه. عزیز نوشتن که دوستی سنی دارن که تحت تاثیر شیعیان قرار گرفتن و به خاطر اینکه حق حضرت علی تلف شد و وی سزاوار خلافت بود، در این مورد وضاحت بدهید تا جوانان در دام شیعه نیفتن. ببینید، خلافت حق هیچ کس نبود. خلافت حق عمه بود. متوجه هستید؟ خلافت از نگاه این که نص الهی و نبوی باشد که حق فلان انسان هست، همچین چیزی نیست. خلافت حق هیچ کس نیست از نگاه منصوص بودن الهی و نبویش. اما خلافت این که هر کس خودش رو شایسته خلافت میدونست، بله، همه صحابه خودشون شایسته خلافت میدونستن، از ضمنشون حضرت علی. میگن که خلافت حضرت علی منصوص از طرف الله و از طرف پیامبر بود. یعنی چی؟ حضرت علی رو الله و رسولش به عنوان جانشین پیامبر تعیین کرده بودن. الله و رسولی که در طول 23 سال با وجود این همه دسایس و دشمنها و این همه مصیبتها و فلاکتهایی که وجود داشت تونستن این دین رو آنطوری که باید و شاید به پایه اکمال برسونن. حضرت علی هم در غدیر خم اومدن دستشو بلند کردن گفتن الیوم اکملت لکم دینکم، دینم به پای تکمیل رسید. اما بعد از مرگ پیامبر همچین اتفاقی نیفتاد. یعنی نه خواسته الله شد نه خواسته رسول الله شد. آیا همچین چیز امکان داره؟ خدا چیز رو خواست اما نشد. بعد اینجا چی میگن؟ نه، خدا خواست، پیامبرم خواست، اما نگذاشتن. کی نگذاشت؟ ابوبکر و عمر نگذاشت. چی شد؟ رفتن در سقیفه چیکار کردن؟ در اونجا شورا تشکیل دادن و کسی دیگری رو به عنوان جانشین پیامبر تعیین کردن. ببینید در اینجا این جواب رو به اینها میدیم که آیا این یک وظیفه الهی بود یا نبود؟ بود.
وظیفه دار کی بود؟ حضرت علی بود. الله سبحانه و تعالی خطاب به پیامبر چی میگه؟ میگه که ای پیامبر بلغ ما انزل الیک، برسان آنچه که بر تو نازل شده است و مکلف شده ای. یعنی چی؟ رسالت. فإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله یعصمک من الناس. اگر تو این کار را انجام ندهی، تو رسالتت را انجام نداده ای، از مردم میترسی. والله یعصمک من الناس، خداوند تو را از مردم حفظ میکنه. پس مخاطب این آیه اگر پیامبر بود در تبلیغ رسالت، مخالف همین آیه حضرت علی هست در تبلیغ امامت. میگن خب حضرت علی امام شد بعد از پیامبر. پس ما به حضرت علی میگیم که ای علی بلغ ما انزل الیک، آنچه که الله به تو ابلاغ کرده از امامت را به مردم برسان. فإن لم تفعل، اگر این کار را انجام ندادی، فما بلغت رسالته، پس تو رسالت امامت خود را انجام ندهی. از کی میترسی؟ از عمر و ابوبکر میترسی؟ والله یعصمک من الناس، الله تو را از مردم حفظ میکنه. چون الله سبحانه و تعالی در سوره مؤمنون یک آیه بسیار جالبی است، میفرماید که الذین یبلغون رسالات الله، کسانی که پیام الهی رو، پیام رسالت رو، پیام امامت رو برای مردم ابلاغ میکنن، و یخشونه، از الله فقط میترسن، ولا یخشون احدا الا الله، و غیر از الله از هیچ کسی دیگری نمیترسند. تو اگر رسالت الهی رو ابلاغ میکنی، تو اگر امامت رو ابلاغ میکنی، تو اگر نبوت رو ابلاغ میکنی، تو رسالت الهی رو داری ابلاغ میکنی، پس غیر از الله از کسی دیگری نباید بترسی. و کفى بالله حسیبا، و کافی است که دادگر تو، حسابگر تو، حامی تو کی باشد؟ الله سبحانه و تعالی باشد. اگر حضرت علی واقعا خلیفه و امام و جانشین پیامبر بود و رفت سکوت کرد، در حقیقت گناهکار شد. گناهکار به خاطر این شد که بلغ ما انزل فإن لم تفعل فما بلغت رسالته، این رسالت امامت را اگر تو انجام ندهی، بعد چی میگن؟ میگن نه حضرت علی که انجام داد، حالا شرط نبود که حتما باید خلیفه بشه، حضرت علی امام بود، تو خونه نشسته بود. خب خدا پدر مادر تو بیامرزه، پس چرا داد و بیداد میکنید که حق علی رو خوردن؟ مادامی که علی امام بود، تو خونه نشسته بود، امام بود، وظیفش هم داشت انجام میداد، پس چه نیازی به خلافت داشت؟ در اینجا میگن نه نه نه، منصب خلافت، منصب امامت یک منصب دنیوی نیست، یک منصب دینی است. خب بذارید منصب دنیوی برای ابوبکر و عمر و عثمان باشه و منصب به اصطلاح دینی برای حضرت علی باشه. پس خلط به این موضوع نکنید. یک دینی پر از تناقض. اگر که میگن که حق علی رو خوردن، خب علی باید خلیفه میشد، یعنی خلیفه سیاسی میشد، حاکم میشد در جامعه. خب نشد. خدا خواست، پیغمبر خواست، نشد. حضرت علی هم هیچ کاری نکرد، رفت با اونها بیعت کرد. میگن نه بیعت نکرد، حضرت علی رو ریسمان به گردنش انداختن، به زور بردن بیعت کرد. از یک طرف میگن حضرت علی شیر خدا بود، در خیبر رو گرفت و کند و به دور انداخت، از یک طرف میگن به گردنش ریسمان انداخت. با این تناقضات چیکار بکنیم؟ از یک طرف میگن شجاع‌ترین مردم بود، از یک طرف میگن در خونه‌اش شکستن، کمر زنش شکستن اما صداش در نیامد. این تناقضاتی است که در دین اینا وجود داره. به خاطر همین نه امامتی وجود داره منصوص از طرف الله و نه خلافتی منصوص از طرف الله وجود داره. انما شورا للمهاجرین و الانصار، در نهج البلاغه حضرت علی میگه انما شورا للمهاجرین و الانصار. نامه 6 نهج البلاغه رو هر شیعه بخونه، هر سنی بخونه، هیچ جوابی برای این ندارن. حضرت علی میگه انما شورا للمهاجرین و الانصار، شورا از آن مهاجرین و انصار، فان اجتمعوا علی رجل و سموه اماما کان فی ذلک لله رضا. اگر که جمع شدن و شخصی رو به عنوان امام خود خواندند و او را رئیس خود تعیین کردن، در این کار رضای خداوند است. میگن که حضرت علی از روی تقیه این حرف زده، خاک بر سرتون. یعنی حضرت علی از روی تقیه به الله هم دروغ بسته، کان فی ذلک لله رضا، در این امر رضای خداوند است. این دروغ بستن به الله متعال است، در این هم تقیه. و الله متعال میفرماید که و امرهم شورا بینهم،
امور حیات خود را با شورا و با مشوره انجام میدادن. صحابه شورا کردن، مشوره کردن، ابوبکر رو تعیین کردن. صحابه شورا کردن، مشوره کردن، عمر رو تعیین کردن رضی الله تعالی عنهم اجمعین. صحابه شورا کردن، مشوره کردن، عثمان رو تعیین کردن. بعد از حضرت عثمان در فتنه باز شد. حضرت علی توسط عده‌ای که حاکم بودن در مدینه و با عدم مخالفت صحابه و تابعینی که در اونجا بودن به عنوان امیر تعیین شدن و ولی امر بودن و امام بودن، خلیفه بودن، اطاعت از ایشان واجب بود الی آخره. و این مسئله خلافت و امامتی که اینا ادعا میکنن به این شکل است و در این جایی برای این نیست که والا کسی بیاد شبهه پراکنی بکند، به شرط اینکه ما از دین خودمون، از تاریخ خودمون آگاه باشیم. بیننده نوشتن که در مورد جن کمی معلومات ارائه کنید که خواهرشون دچار این بلا شده، پیش مولا هم بردیم نتیجه نداد، در زیارت بردیم بازم نتیجه نداد، هم برای ایشون یک روشنی میدیم چیکار کنه، خواهرشون بسیار با تکلیف است. برادر عزیز و گرامی، جن یکی از مخلوقات الله سبحانه و تعالی است. جن مادامی که انسان به اذکار و اوراد صبح و شام، آنچه که از رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما رسیده و ثابت شده، اذکار صبح، اذکار شام، خواندن آیت الکرسی، خواندن سوره بقره، به اینها عمل بکنیم، هیچ وقت جن نمیتواند به ما ضرری برساند. متوجه شدید؟ این اصل زندگی است. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید کسی که این اذکار صبح و شام رو بگوید او در یک قلعه مسنون میماند و هیچ کس از جن و انس نمیتواند به او هیچ ضرری برساند. اذکار صبح و شامش رو نمیخونه، نماز صبحش رو قضا میکنه، نماز خفتن رو نمیخوانه، اذکار طول روزش رو انجام نمیده، اذکار خارج شدن از خانه، اذکار داخل شدن به بیت الخلا، اذکار داخل شدن به حمام، اذکار لباس پوشیدن، بسم الله، این چیزا اصلا در فکر و خیالش نیست. بعد از اون چی میشه؟ این رو جن میزنه. بعد حالا دنبال ملا میگردن که ملا باید بیاد این رو علاج بکنه. برادر، علاج واقع قبل از وقوع است. خداوند به تو گفته این ذکرها را بخوان، چون موجودات دیگری هم در کنار ما زندگی میکنن که به وسیله خواندن این اذکار و اوراد آنها نمیتوانند به ما ضرری برسانند. من دختر بچه‌ای دارم، الله متعال حفظش بکنه، 3.5 سالش است. تا اینکه سوار ماشین میشیم، از در خونه که خارج میشیم، میگه بابا چیه؟ بسم الله لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء. بسم الله خرجنا و علی ربنا توکلنا. باور کنید این اذکار رو میخونه. سوار ماشین که میشیم میگه بابا چیه؟ سبحانه. بخون. شروع میکنه به خوندن. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين و انا الى ربنا لمنقلبون. همه این اذکار رو، همه این اوراد رو پیامبر صلی الله علیه و سلم در کتابی جمع شده برای ما یاد دادن. این رو در حصن المسلم یا پناهگاه مسلمان در اینترنت سرچ بکنید، پناهگاه مسلمان بنویسید، در سایت اسلام هاوس، در سایت قلم، سایت عقیده میتونید دریافت بکنید. یا برای دوستان ما در واتساپ پیام بفرستید، پی دی اف این کتاب رو برای شما میفرستن. اگر این اذکار رو انجام بدید هیچ جن و شیطانی به شما ضرر نمیرساند. حالا که مادام این گرفتار شدین، دو حالت هست. یکی گاهی اوقات این مشکلات نفسی و روحی است، نیاز به علاج نفسی داره، نیاز به قرص‌های آرام بخش داره. هر مرضی رو شما جن زدگی نگید. هر مرضی رو شما طرف کمبود ویتامین B12 در بدنش هست میبرن پیش ملا که چلیاسین بخوانن. اولا ببرید پیش دکتر، چک بکنه، دکتر متخصص در امراض اعصاب. اینا شاید نیاز به مسکن اعصاب داشته باشه، شاید کمبود ویتامین ها در بدنش وجود داشته باشه، مثلا کمبود ویتامین D، کمبود ویتامین B12، کمبود ویتامین G. اینا سبب بعضی از امراضی میشن که ما فکر میکنیم امراض روحی است، در حالی که این امراض روحی نیست، امراض جسمی است و اینا رو میشه علاج کرد. اما اگر واقعا جن‌زدگی داشته باشن که این هست، یعنی ما این کار نمی کنیم. علاج اینم رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن. نیازم نیست که نه پیش ملا بری، نه پیش زیارت بری. اصلا پیش زیارت رفتن شرک است. نه جن تو علاج نمیشه، بلکه جنت بیشتر میشه در اونجا، شیطانت بیشتر میشه. من اینو در یک از برنامه ذکر کرده بودم. دوستان عزیز، این کلیپ رو دوباره گوش بکنید و این رو یادداشت بکنید. 7 بار سوره حمد رو، 7 بار آیت الکرسی رو، 7 بار قل اعوذ برب الفلق رو،
7 بار قل اعوذ برب الناس رو و 7 بار 2 آیه آخر سوره بقره رو این را بخوانید و در یک آبی، اگر آب زمزم باشه چه بهتر، آب زمزم باشه آب عادی، در این آب بعد از اینکه خواندید بدمید، طوری بدمید که یعنی آب دهنتون با فوت کردنتون در داخل با این آب قاطی بشه. بعد از این آب اگر مقدار کمی نمک هم در این آب اضافه بکنید و مقدار کمی زعفران در این آب اضافه بکنید و در یک ظرفی هم کمی روغن زیتون در کنارتون آماده داشته باشید. بعد از اینکه این 7 بار اینا رو خوندید در اینها بدمید و با این آب، از این آب روز 2 بار صبح و شب غسل بکنید. در یک پارچی بریزید، بعد از اینکه در حمام رفتید، غسل کردید، صابون، شامپو، همه چیز استفاده کردید، در یک پارچه آب بگیرید، از سر تا پا به همه بدنتون این آب رو بپاشید که به همه وجودتون برسه. بعد از اون هنگام خواب با همین روغن زیتونی که هست همه بدنتون رو چرب بکنید و از همین آب در همین بیف بافایی هست مال شیشه پاکن، در همین ها بریزید، با هر بفی که میزنید بسم الله بگید در گوشه های خانه، در اون خانه‌ای که زندگی میکنید، روزانه 1 بار یا روزانه 2 بار صبح و شب بزنید. باور بکنید که 1 بار این رو انجام بدهید، نه جن، نه شیطان، نه افریت، هیچ چیزی به شما هیچ ضرری نمیرسانه. شفا در دین است، شفا در قرآن کریم است، شفای امراض روحی. پیش ملا رفتن، پیش جادوگر رفتن، پیش زیارت رفتن، اینها کار درستی نیست که بعضی از عزیزان انجام میدن. بیننده پرسن آیا به کسی که فوت کرده می توانیم قربانی نموده ثوابش را به وی ببخشیم؟ ببینید، قربانی کردن سنت مؤکده است که در عید قربان، در بعضی از عقیقه، بعضی از موارد انسان قربانی بکند و در اینکه آیا ثواب این به مرده هم میرسد یا نمیرسد، این اختلافی بین علما هست که اولش این است که میرسد. حنفی‌ها و حنبلی‌ها میگن که ثوابش میرسد و اعتقادشون هم بر اساس حدیثی است که از حضرت علی رضی الله تعالی عنه روایت شده است که یعنی ایشان قربانی میکردن و میگفتن که ان رسول الله صلی الله علیه، یعنی به خاطر رسول الله یا از طرف رسول الله صلی الله علیه و سلم این کار رو میکردن، یعنی یک کبشی رو قربانی میکردن از طرف خودشون، یکی رو از طرف رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد از وفات رسول الله صلی الله علیه و سلم که در بیعقی و حاکم این رو آورده. قول دوم میگن که صحیح نیست که انسان برای مرده قربانی بکنه. مثلا پدر کسی فوت کرده، عموش، داییش، خالش، عمش گوسفندی رو قربانی میکنه، این ثواب این برای پدرم یا برای داییم، برای عمم. این میگن درست نیست که این مذهب شافعی است و امام نووی رحمت الله علیه هم میگن و در کتاب منهاج این رو گفتن که از غیر انسان غیر بدون اجازهش قربانی کردن ادا نمیشه، نه از زنده نه از مرده، باید به اجازه طرف باشه. قول سوم این است که مکروه هست در نزد مذهب مالکی، میگن که در کتاب المختصر گفتن که مکروه هست و این جایز نیست. اما ببینید، ما یک اصلی داریم که اذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله الا من 3. وقتی که یک انسانی بمیره عملش قطع میشه. یعنی چی؟ دفتر اعمالش بسته میشه، هیچ چیزی به دفتر اعمالی که اون انجام داده اضافه نمیشه الا 3 چیز. ولد صالح یدعو له، فرزند صالحی که برای او دعا بکند. علمی که مردم از او نفع ببرن، استفاده ببرن. یا صدقه جاریه‌ای که مردم از او چیکار بکنن؟ استفاده بکنن. این اعمال برای انسان میرسد، غیر از این چیز دیگری نمیرسد. بهترین راهش این است که اگر کسی
فرزند صالحی میخواد اجر و ثوابی برای پدر و مادرش برسد، گوسفندی رو قربانی بکند، بین فقرا تقسیم بکند. بعد از اینکه این عمل خیر رو انجام داد، طبیعتاً امونایی که این گوشت قربانی در بینشان تقسیم شده براش دعا میکنن، برای پدر و مادرش دعا میکنن. ثواب دعای مسلم به یک مسلمان میرسد. بعد از اون برود دعا بکند، بار الها من این گوشت رو، این گوسفند رو در راه تو قربانی کردم، چون این یک وسیله است. گفتیم که وسیله شرعی، نه این وسیله‌ای که این شیعه و صوفیا و گمراه ها میگن. از جمله وسایل شرعی، یک از وسیله شرعی این است که انسان توسل بجوید، این است که انسان به اعمال خیر خودش، به اعمال خوب خودش توسل بجوید. بار الها من این عمل خیر رو به خاطر رضای تو انجام دادم، این گوسفند رو در راه تو قربانی کردم، گوشت آن را در بین فقرا تقسیم کردم. بار الها پدر من را بیامرز، بار الها مادر من را بیامرز، بار الها درجات آنها را در جنت بالا ببر، بار الها به آنها خیر و نعمت‌های بهشت را نصیب بکن. از این دعا بکن، هم به سنت برابر، هم بدون شک و شبهه. رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرماید دع ما یریبک الی ما لا یریبک. آنچه که تو را به شک میاندازد بیانداز، و آنچه که شک و شبهه را از تو دور میکند آن را بگیر. راه صحیح و درست رو بگذاریم بریم به یک راه غلط. این روش صحیح است که انسان میتواند، و هم برای هر کس قربانی بکن. تو در راه خدا دعا بکن برای یک مسلمان. این رو خدمت شما عزیزان در اینجا به این شکل بیان نمودم. سوال دیگری که عطری که الکل داشته باشد چه حکم دارد؟ عطری که الکل داشته باشد استفادهش علما میگن جایز نیست. بعضیا میگن که جایز است، چون در حدی نیست که نمیدونم نجس باشه و فلان باشه از اینها. اما بهتر این است که مسلمان عطری که در او الکل داشته باشد رو استفاده نکند. ما زیاد عطرایی داریم که در اون الکل استفاده نمیشه، چون که این در لباس وقتی زده میشه در لباس میمانه و مقدارش هم در بعضی از عطرها کم و بیش فرق میکنه. به خاطر همین یکی از مواردی است که انسان باید بهتران است که از آن دوری بجوید. آیا میشود به نام کسی دیگری هم حج و عمره انجام داد؟ ببینید، عمره نه، اما حج رو انسان میتواند که حج بدل بهش میگن یا حج به نیابه میگن، این رو میشه انجام داد. اما از کی میشه انجام داد؟ کسی که انسان زنده‌ای که عاجز باشد، بدنش عاجز باشد، لنگ باشد، کور باشد، کر باشد، مشکلی داشته باشد، میتواند که مثلا بیاد به شما پول بده، خرج و مصارف حج رو بده. شما هم وقتی که حج میکنید، مثلا اون طرف اسمش احمد است، احمد آقا مشکل داره، نمیتونه حج بره، مشکل بدنی داره، عجزی وجود داره، نمیتونه حج بره، پول میده به آقا محمد، میگه که از طرف من برو حج بکن. آقا محمد هم وقتی که نیت حج رو میبنده لبیک عن فلان میگه، یعنی لبیک عن احمد. تمام این مناسک رو که آقا محمد میره انجام میده در حج، این مناسک که انه احمد آقا انجام داده، ثوابش برای اون است. البته این شخص هم وقتی در این سفر میره نماز میخونه، دعا میکنه، از اجر و پاداش انشاءالله بی نصیب نخواهد بود. بیننده نوشتن نظر شما در رابطه با امارت اسلامی چیست؟ ببینید، من بارها گفتم امارت اسلامی، جمهوری اسلامی، حکومت پادشاهی فلان اینا فرق نمیکنه. ما اسمها مهم نیست در دین اسلام. به خاطر همین ما هیچ نص صریحی نداریم که والا حکومت اسلامی باید نمیدونم پادشاهی باشه، جمهوری باشه، فلان باشه، این باشه، اون باشه. و طبق احادیث صحیح ترین حکومتی که بر اساس منهاج نبوت بود حکومت خلفای راشدین بود که طبق حدیث صحیح 30 سال دوام کرد. بعد از اون تبدیل شد به پادشاهی و تا امروز. و هیچ نصی بر باطل بودن حکومت هایی که بعد از خلافت میاد وجود ندارد. پس اسمها مهم نیست، بلکه معیار در نزد ما عمل است. ویژگی ها مهم هست: عدالت، مساوات، برابری،
تحکیم شرع الله سبحانه و تعالی، پیاده کردن احکام قرآن و سنت، این مهم است در یک جامعه. از همه مهمتر عدالت است. وقتی عدالت مراعات شود در جامعه، وقتی مساوات، برابری حاکم شود در یک جامعه، امنیت خود به خود به وجود میاد. اکثر ناامنی‌ها به خاطر بی‌عدالتی هاست. وقتی در یک جامعه بی‌عدالتی به وجود میاد، ناامنی در آن جامعه صورت میگیرد. پس اسمها برای ما مهم نیست و عملکردها مهم است. خدا کنه حکومت پادشاهی باشه، جمهوری باشه، امارت اسلامی باشه، هر چی که باشه، عملکردش اگر در میزان شریعت و دین و عدالت و مساوات باشد، این حکومت بهترین حکومت است. الله سبحانه و تعالی ادامه بدهد آن را. اما اگر این ویژگی ها را ندارد، الله سبحانه و تعالی حکومتی که شرع الله سبحانه و تعالی شریعت رو، عدالت رو، مساوات رو، برابری رو در جامعه پیاده می کند، بر مسلمانان در سراسر جهان حاکم نماید. بیننده پرسیدن که در رابطه با کسی که خودشان را اهل حدیث میدانن و چهار مذهب را بد میگوین، نه، کسی که اهل حدیث باشه چهار مذهب رو بد نمیگه. اونی که اهل حدیث میگه خودش رو، سلفی میگه، اهل حدیث میگه و چهار مذهب رو بد میگه، جاسوس است، دشمن اسلام هست، منافق هست، شیطان هست و این انسان یک انسانی است که فتنه جو هست در بین امت اسلامی. هیچ اهل حدیثی، عالمی که واقعا اهل حدیث باشه، واقعا سلفی باشه، مذاهب اسلامی رو بد نمیگه. مذاهب اسلامی رو بد نمیگه، چون سلف ما صحابه هستن، سلف ما تابعین هستن، سلف ما مفسرین محدثین اسلام هستن، سلف ما همین فقهایی که هستن، امام ابو حنیفه، امام شافعی، امام مالک، امام احمد ابن حنبل، اینا سلف ما هستن. کسی میگه سلفی باید اینها رو دوست داشته باشه و از اینها پیروی بکنه در حق. اگر که اشتباهی کردن، معصوم نبودن، ما از اشتباهشون پیروی نمی کنیم و متعصب هم نیستیم که بگیم الا بالله آنچه که امام اعظم گفته درست است، بقیه همه غلط گفتن. نه، این تعصب است. کسی که این کار میکنه، اینم فتنه‌گر است، اینم آشوبگر است، اینم احمق است، اینم از دین بیخبر است. پس اهل حدیث و سلفی واقعی هیچ وقت مذاهب اهل سنت رو بد نمیگه. بیننده درخواست مناظره کردن، دوستان عزیز شماره ایشان هست، باش هماهنگ بکنن و ما هر کسی که بخواد در موضوعات دینی با ما مناظره بکنه میتونه از طریق شماره‌ای که الان رو صفحه دوستان زیرنویس کردن تماس بگیره، هماهنگی بکنه. 2 دقیقه، 5 دقیقه، هر طوری که به اتفاق برسیم ما حاضر هستیم با دوستان عزیز و بینندگان گرامی صحبت‌های دوستانه، گفتگو، مناظره، هر چی که اسمش رو میگذارید داشته باشیم و مشکلی نیست. دوستی نوشتن که از گناه خسته شدن، اگر 1 بار روزانه توبه کنن 10 بار آن را میشکنن، راه حل چیست؟ 1 بار توبه کردن 10 بار شکستن. بر صورت شاعر میگه که این درگاه ما درگاه نومیدی نیست، 100 بار اگر توبه شکستی بازآیی. و الله سبحانه و تعالی میگه فبشر عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا. ای کسانی که، ای بندگان من که در گناه اسراف کردید، زیاده روی کردید، از رحمت الله سبحانه و تعالی ناامید نشوید. خداوند همه گناه ها را میبخشد. الله متعال همه گناه ها را میبخشد. شما مادامی که توبه کردید و باز دوباره گناه انجام دادید، باز دوباره توبه بکنید، اما نیتی نباشد فریبکاری باشد. خدای من الان توبه‌مو میشکنم بعد فردا دوباره توبه میکنم. نیت این نباید باشد. نیتتان این باشد که دیگه این گناه رو تکرار نمی کنید، دیگه این عمل زشت رو تکرار نمی کنید. اگر این نیتتون باشد، الله سبحانه و تعالی چیکار میکند؟ به شما توفیق میدهد که از گناه دوری بکنید. یکی از اسباب گناه در انسانها همنشین‌های بد هست. الان شما این نامه رو برای من نوشتید، این پیام رو فرستادید، یقین دارم که شما همونطوری که نشید از گناه خسته شدید، دارید احساس نفرت میکنید از خودتون،
ناراحتید، افسردید که چرا گناه کردیم. از دوستان بد دوری بکنید. یکی از اسباب گناه دوستان بد هست، همنشین بد هست. جالب است به چیزی رو به شما بگم، بعضی از انسانها در این دنیا مثل گناه هستن. هر چقدر از اونها دوری بکنید احساس آرامش میکنید. از دوستان بد دوری بکنید، الله سبحانه و تعالی به شما توفیق میداد اگر صادق باشید، توبه صادقانه بکنید. با هر کی رو میتونید در این دنیا فریب بدید، اما خدا رو نمیتونید فریب بدید، چون خدا دل شما رو خبر داره، درونتون رو خبر داره. ذکر الله رو بکنید، استغفار بکنید، درود به پیامبر بفرستید، نمازهاتون رو ترک نکنید، نیمه های شب بلند شید، نماز تهجد بخوانید و یقین بدانید که الله سبحانه و تعالی شما رو از گناه دور میکند. آیا ختم قرآن بعد از مرده بدعت است یا نه؟ در مورد اینکه ختم قرآن بدعت است، ختم قرآن اصلا در زمان پیامبر برای مرده وجود نداشت. صحابه این کارو نکردن، تابعین این کارو نکردن، امت اسلام تا همین 200-300 سال پیش این کارو نکردن. این بدعتی بود که اخیراً صوفیا به وجود آوردن، در بین امت اسلامی رایجش کردن که برای مرده ختم قرآن بکنید. برای مرده ختم قرآن کردن سود و ضرری به مرده نمیرساند و این بدعت است که برای مرده ما تعداد رو جمع بکنیم قرآن بخونیم. و اینایی که میان روایت هایی رو که استدلال میکنن اصلا ربطی نداره که ما امروز بیایم به اون روایت ها استدلال بکنیم و بیایم مجلسی رو ترتیب بدیم، قاریای قرآن رو بیاریم به اونا پول بدیم که اونا قرآن بخونن بعد ثوابش به مرده ما برسه. بابا جان این قرآن میخونه، برای خودش میخونه. تو پول به این میدی، اجر در مقابل خواندن قرآن میخوای بدی که ثوابش به مرده تو برسه. خدا رو که نمیشه، با خدا که نمیشه خرید و فروش کرد مثل مردم دنیا که آقا من به شما پول میدم، شما به من سیب زمینی بده، بعد من به شما پیاز میدم، شما به من نمیدونم بامیه بده. این در منطق دنیوی هست، در منطق الهی این نیست. در منطق الهی کل نفس بما کسبت رهین، هر کسی در گرو اعمال خودش هست. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. بد کردی برات نوشته شده، خوب کردی برات نوشته شده. من نمیتونم بدم پول بدم مردم قرآن بخونم بعد ثوابش به تو برسه، تو اونجا راحت تو قبر نشسته باشی. نصف مردم دنیا رو در به در کردی، حق مردم رو خوردی، شراب خوردی، زنا کردی، قمار زدی، بعد از اینکه مردی من قاریای کل دنیا رو جمع کنم، امام حرمین رو جمع بکنم برای تو قرآن بخونن ثوابش به تو میرسه؟ نه، خداوند عادل است، ظالم نیست که تویی که پول داری 100 نفر رو بیار قاری قرآن بیار، بعد مرده تو راحت اونجا بخوابه، بعد از این همه فسق و فجوری که کرده اون بیچاره بدبختی که پول نداره مردش عذاب بکشه. نه این منطق الهی نیست. منطق الهی هر کس به نیت خودش، هر کس به عمل خودش، هر کس به آنچه از خوبی و بدی در دنیا انجام داده پاسخگو است. نامه اعمال بسته میشه بعد از مرگ، بعد از اون هیچ چیزی به نامه اعمال تو اضافه نمیشه. بیننده عزیزی نوشتن نوشیدنی های انرژی مانند مانستر یا ردبول فلان حلال است یا حرام؟ ببینید همه نوشیدنی هایی که مادامی که در اون مواد الکلی وجود نداشته باشه، مواد نشاور وجود نداشته باشه، خوردنش جایز است، مشکلی نداره. در مورد ردبول و بعضی از این میگن که حالا نمیدونم توش این داره و اون داره فلان داره، اگر واقعا این چیزا درست باشه، آنچه که حرام هست رو انسان نباید بخوره. داخلش خون باشه، از مواد که از بدن خوک گرفته میشه از اینا باشه، یا که نمیدونم منی باشه فلان باشه، از این چیزا باشه، جایز نیست خوردنش، حرام هست. اما اگر که بعضی موادی داره، مواد کیمیایی داره که به بدن انسان، به صحت انسان، به تندرستی ما ضرر میرسانه، بازم خوردنش جایز نیست. پس این که داخل این چه موادی داره، این سه مورد رو در موردش در نظر بگیرید. اول اینکه مواد شراب نباشه داخلش، خمر نباشه. دوما موادی که از جمله نجاست ها محسوب میشه و جایز نیست خوردنش نباشه. سوم از موادی که به بدن انسان ضرر میرسانه نباشه. و اکثر این
نوشیدنی های انرژیزا داخلش موادی داره که ضربان قلب، فشار خون رو بالا میبره. شکر فراوانی داخلش وجود داره که به بدن ضرر میرسانه. مادامی که این موارد وجود داره نباید انسان از او استفاده کنه. زنی که در عادت ماهانه یا در حالت حیض باشه، آیا میشه با عقد شرعی منعقد کرد؟ نکاح امکان داره در دوران پریود یا عادت ماهانه، در حالت حیض میشه که نکاح کرد، هیچ اشکالی نداره. فقط در وقت طلاق، در عادت ماهانه طلاق دادن، این از جمله طلاق‌های بدعی محسوب می شود در نزد علما، اما نکاح کردن مشکلی ندارد. بیننده نوشتن که حضرت مریم در بهشت با کی ازدواج می کند و همچنین یک زنی که با 2 مرد ازدواج کرده باشد در بهشت با کدامشان ازدواج خواهد کرد؟ در بهشت هر آنچه که اتفاق بیفتد بر وفق مراد بنده مؤمن است. یک زنی با 2 مرد ازدواج کرده، با هر کدومش که دوست داره میتونه در بهشت باشه. حضرت مریم چون همسری نداشتن، الله سبحانه و تعالی او را یا به ازدواج یکی از مردهای بهشتی در میآورد یا مردی رو الله سبحانه و تعالی برای او خلق میکند و در اونجا در بهشت همراه او میباشد. اینها همه بر اساس آنچه خاصه انسان است. به خاطر همین در آیه مبارک الله سبحانه و تعالی میفرماید که در آنجا هر آنچه که شما دلتان بخواهد برای شما مهیا هست. لکم ما تشتهی انفسکم، یعنی هر آنچه برای شما میخواهید در آنجا الله متعال برای شما آماده میکند و الله سبحانه و تعالی به هر چیزی قادر است. نوشتن که در ایران با اذان شیعه نماز بخوانیم یا با اذان اهل سنت؟ در ایران با اذان شیعه نماز خواندن درست نیست، چون اونها بعضی از نمازها رو زود اذان میدن، بعضی از نمازها رو دیر اذان میدن. مثلا نماز مغرب رو دیر اذان میدن، وقتی که اونها اذان میدن در مذهب حنفی نماز مغرب قضا شده است. یا نماز صبح رو خیلی زود اذان میدن قبل از اذان اهل سنت. به خاطر همین سعی کنید در هر شهری که هستید بر اساس اوقات شرعی اهل سنت نمازتان رو بخوانید. حالا این اوقات شرعی رو در شهرهایی که مسجد نیست، مراکز اسلامی نیست، از کجا به دست بیاریم؟ انقدر اپلیکیشن ها هست مانند المصلی. اپلیکیشن المصلی خیلی یک اپلیکیشن جالب و جذاب و قابل اعتماد هست. شما می توانید این رو در کامپیوترتون نصب بکنید. دوستان اگر بتونن تصویرش رو در صفحه مانیتور نشون بدن، این رو نصب بکنید. خیلی مجانیش هم هست، پولکیش هم هست. حالا یک سری از ممیزاتش رو در مجانی نداره، اما قبله و اوقات نماز در هر شهر دنیا که هستید طبق 4 مذهب برای شما به نمایش میگذاره. خیلی هم راحت و هیچ بهانه‌ای نیست. نماز تهجد و اشراق چه وقت خوانده میشد؟ نماز تهجد شب رو 3 قسمت بکنید. یک قسمتش که گذشت وقت نماز تهجد شروع میشه تا اذان صبح. نماز اشراق بعد از طلوع آفتاب، بعد از اینکه آفتاب طلوع کرد و 1 نیزه به اصطلاح یا به حساب دقایق بگیم 10 دقیقه بعد از طلوع آفتاب می توانید نماز اشراق رو بخوانید. اگر قرآن کریم رو از مصحف در نماز بخوانیم کدام ممانعتی وجود داره؟ در نمازهای نفل اشکالی نداره. در نمازهای نفل مثلا نماز تراویح میخوانید به تنهایی، البته نمازهای تهجد میخوانید از روی مصحف بخوانید، علما میفرمایند که اشکالی ندارد. اما در نماز فرض فقط همون سوره‌ای رو که حفظ هستید یا سعی کنید اگر حفظ نیستید حفظ بکنید، باید خوانده شود. حکم نقاب چیست برای خانم ها؟ و نوشتم به خاطری که در منطقه‌ای که ما لحاظ دین ضعیف هستن، بعضیا حتی خانومشون و خواهرانشون اونها رو به خاطر نقاب مسخره میکنن. آیا پسر عمه یا برادر شوهر خواهر خانومم بیاد خانه بازم در خانه نقاب بزنه؟ ببینید آنچه که محارم، اولا که نقاب به نظر من، این نظر شخصی من است، آنچه برداشت من از دین است این است که پوشاندن صورت واجب است. یک زن مسلمان باید صورتش را بپوشانه چون جز زینت است. بعضی میگن که ولا یبدین زینتهن که در آیه ذکر شده، میگن که صورت جز زینت نیست. واقعا یک حرف مسخره است. برای من با احترام به کسانی که قائل به این هستن که صورت
به اصطلاح پوشاندنش واجب نیست. اما شما مثلا یک دختری رو میرید خواستگاری میکنید، به مادرتون میگید که مادر دختری رو برام خواستگاری بکن که خوشگل باشه، زیبا باشد. معیار زیبایی چی است در نزد شما؟ شکمش زیبا باشد، کمرش زیبا باشد، بند پاش زیبا باشد، دستاش زیبا باشد، مچ پاش زیبا باشد. معیار زیبایی صورت است برای شما. هر انسان عاقلی که امروز بگید که من یک دختر زیبایی رو دیدم، همون لحظه در ذهنش چه تصور میشه؟ چهره زیبا رو دیده. پس زیبایی یک زن مختصر میشه، اختصار زیبایی یک زن صورتش است. این همه شعرا در مورد گونه و رخسار و چشم و مژه و ابرو و اینا شعر گفتن. به خاطر چی؟ چون زیبایی صورت است. حالا این زیبایی که زینت اصلی زن هست، شما بگو این زینت نیست، جای دیگه زینت هست. به نظر من این چیز عاقلانه نیست. پس نقاب واجب است. اعتقاد من بر این است که نقاب، پوشیدن نقاب بر یک زن مسلمان واجب است. و اینکه شما رو مسخره میکنن، بابا جان دین، پیامبر صلی الله علیه و سلم سنگ خوردن، از سر و پاشون خون جاری شده به خاطر دین. به همسرشون، به محبوبهشان سیدت النساء عایشه رضی الله تعالی عنها تهمت زنا زده شده. و چه بدگویی هایی که از پشت پیامبر، چه تهمت دروغگو گفتن، جادوگر گفتن، به خاطر دین. حالا کسی به خاطر حجابتون شما رو مسخره کرد، تازه باید خوشحال باشید که بارالله تو رو شکر میگم که به خاطر دین امروز من اذیت دیدم و جایگاه من رو در کنار کسانی که در راه دین اذیت شدن، آزار شدن، مشکلات دیدن، سختی‌ها دیدن، در کنار اونها قرار بده. دین که آسان نیست. ام حسبتم ان تدخلوا الجنه؟ آیا فکر میکنید که همین راحتی میخواید وارد جنت بشیم؟ قوم‌های پیش از شما در راه دین سختی‌ها دیدن، مشکلات دیدن، فتنه‌ها گرفتار شدن. پسر عمه، پسر خاله، پسر دایی، اینا هیچ کدامشون محرم نیستن که در خانه بیان با زن شما بشینن یک جا سر یک سفره با هم صحبت بکنن. اینا محارم گفته نمیشن. محرم یک زن برادرش است، پدرش است، فرزندش است، فرزندایی که شیر داده به اونها، عموش است، داییش است و سلام. و یک سری محارم موقت مانند به اصطلاح پدر شوهر و اینا وجود دارن که بعد از فوت شوهر یا جدایی اینا هم جزء نامحرم محسوب میشه. پس این مسائل رو در نظر بگیرید که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن که اینا رو ببینید، اینا رو نبینید. که یا رسول الله قوم و خویش شوهر، یعنی برادر شوهر، پسر عمو، پسر دایی، پسر اینا چیه؟ گفتن الحم الموت، اینا مرگ هستن. مرگ یعنی مرگ ایمان، مرگ تقوای یک زن مسلمان هستن که با اینا نشست و برخاست داشته باشه، مجالست داشته باشه. خب دوستان عزیز، همکار عزیزمون اشاره می کند که به پایان برنامه رسیدیم. تا فرصت دیگر و برنامه دیگر که باز هم در خدمت شما عزیزان خواهم بود، همه تان رو به پروردگار متعال میسپارم. و صلی الله علی سیدنا و حبیبنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نداء الحق صوت قد شجاني